سلام گندم. صبح یه بار دیگه به من بگو چی گفتی؟ گفتم که یه مغازه بزرگ اینطوری که دوچرخه فروشیه بریم پیدا کنیم. بعد اگه یه دوچرخه کوچیک که اینطوری پام بهش برسه، بعد من به آبی باشه و خوشگل باشه. بعد بذار خونه بابا علی. بعد قفلشم بعد ببندی. اگه قفلشو نبندی که میفته. آها. اون سه چرخ کوچیکت رو چیکار کنی؟ اونو اشکال نداره. بذاریم اونو بذاریم به یکی که دو چرخ نداره، نداره. بدیم به یکی که نداره. آره. بریم الان. میرم.